سلام به تمام کسانی که به دنبال درهای پنهان ثروتن. میخوام چیزی رو براتون آموزش بدم و بگم که نه تو کتاب ها نوشته میشه، نه استادها یاد میدن، نه حتی دعانویس های قدیمی حاضر بودن دربارش حرف بزنن. موضوعی که همیشه تو علوم غریبه چالشه و در واقع شما رو به مسیری میبره که میخواید. موضوع ما اینه چطور با علوم غریبه درهای پول و ثروت رو باز کنی و چطور موکل رزق رو به حرکت در بیاری. چطور قدمت از خاک جدا بشه و وارد مسیر قدرت و فراوانی بشی. اگه تا آخر این ویدیو بمونی ثروت فقط میاد سمتت؟ نه، ثروت به سمتت حمله میکنه. این قولیه که من بهت میدم. پس حتما اول کانالمو سابسکرایب کن و با امید خدا موضوعات آموزشی بنده رو دنبال کن که انشالله قوی ترین و بهترین موضوعاتی که تا حالا در علوم غریبه به اونها پرداخته نشده من برات باز میکنم یکی یکی تمام این موضوعاتو. و موضوعی که امروز میخوایم با هم دیگه کار کنیم اینه: میخوای با علوم غریبه پول پارو کنی و ثروتمند بشی؟ به امید خدا قطعا میخوای و رازهایی اینجا بهت میگم که هیچی بهت نمیگه. پس حتما کانالمو سابسکرایب کن و عضو کانالم شو و توی کانالم بمون و آموزشامو دنبال کن. بذارید اول کار یه حقیقت رو رک و راست بهتون بگم. 99% مردم دعا میخونن نتیجه نمیبینن. چرا؟ میدونی چرا؟ چون این 99% به دنبال کلماتن، نه به دنبال کیفیت انرژی و به دنبال این که به اون اصل موضوع برسن. اینها فقط صرفا یک کاری رو دنبال میکنن تا به نتیجه برسن، ولی به دنبال انرژی و کیفیت انرژی هم نیستن. تو علوم غریبه یک سری اصول و قواعد حاکم هستش و میبینید بعضی از افراد هستن در اطراف شما کار گرفتن، دعا گرفتن، هرز گرفتن حتی، و میگن این دعا و کار روشون اثر نداشته. تو علوم غریبه یک سری اصول وجود داره و تا اون اصول نباشن در واقع کار پیش نمیره. ببینید در دوستان عزیز، در علوم غریبه هیچ ذکری، هیچ کاری در واقع پیش نمیره تا یک سری مباحث در واقع درست نباشه. حالا من چند مورد از این مسائل رو خدمتون عرض میکنم و به امید خدا در ادامه بحث یکی یکی این مسائل رو خدمتون باز میکنم. پس میشه در علوم غریبه هیچ ذکری کار نمی کند. خب تا وقتی که، یعنی در واقع تا وقتی که میشه شروط این که ذکر برامون کار کنه و در واقع اون عملی که برامون زده میشه انجام بگیره. یکی دوستان که مهمترین بحث تو این حوزه هستش بحث ساعت ها هستش، بحث ایام هستش. پس تا وقتی که ساعت کار درست نباشه هیچ ذکری کار نمیکنه. ببین نمیشه مثلا دعای رزق و روزی، دعای برکت و ثروت رو بیای تو در واقع روز نحس و در واقع ساعت نحس بزنی. پس ساعت بسیار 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 مهمه. یکی از موضوعات دیگه اینه که نیت باید درست باش. ببین شما نمیشه نیتت این باشه که بگی مثلا من ثروتمند بشم چشم و فامیل رو در بیارم. اینجور مباحث در واقع
دچار مشکل هستن. یکی دیگه در واقع اسم مادر هستش. نام مادر باید مطابق باشه، یعنی نام مادر شخص رو شما در واقع داشته باشید تو مباحث علوم غریبه. بعد تا زمانی که بدن پاکسازی نشده باشه. ببینید تو بحث پاکسازی هم بحث پاکسازی در واقع جسمی هست، هم بحث پاکسازی روحی. یعنی با یک سری اعمال شما باید پاکسازی روحی رو انجام داده باشی، چله ها رو گرفته باشی، حتما چند تا چله رزق و حالا من در ادامه یکی اینها رو براتون باز میکنم. پس اینا اصول اصلی هستن، یعنی تا اینها نباشن در واقع ذکر براتون کار نمیکنه. یعنی شما یه نفر به شما مراجعه میکنه میگه دعای در واقع رزق و روزی برکتی برام بزن، شما نمیشه مثلا طرف بگه من اسم مادرمو نمیدونم یا اسم مادرشو نخواد به شما بگه. بعد موضوع آخری که هست در این مباحث، تا زمانی که در حالت اتصال خوانده نشود. یعنی شما در واقع باید به موکلین، به ساعات، به ایام، به لحظات، به در واقع اعمال و آداب خاص در واقع رزق و روزی شما باید وصل بشین. نه رزق و روزی و تمام اعمال این قضیه حاکم هستش و میبینید طرفی کاری انجام میده براش نمیگیره و یه نفر انجام میده، این اتصاله برقرار میشه و این اتصاله در واقع یکی از مهمترین مباحث این قضیه است. در واقع دوستان عزیز، علمی که الان دارم بهت میگم علم باز کردن قفل‌های رزق و روزیه، قفل‌هایی که روحت روشونه نه دنیات. ببین تمام این کارها باید میخوای تو ثروتمند بشی برای کمک به دوستانت باشه، آشناهات باشه، فقرا باشه. ببین شما در واقع باید دست بده بدی داشته باشی، یعنی از یه دست بدی اصلا شک نکن دست دیگه میگیری. در واقع اگه اینها رو ندونی، حتی قوی ترین وفقها هم فقط برای تو کاغذن، یعنی در واقع برای تو کار نمی کنن. در علوم غریبه ثروت دو مسیر داره دوستان. در علوم غریبه یه مسیر رزق و نهار هست، یه مسیر رزق و لیل. خب یکی اینا رو براتون باز میکنم. مسیر رزق و نهار یعنی رزق روز و مسیر رزق و لیل رزق در واقع شب هستش. تو مسیر رزق و نهار پولهای سریع براتون میاد، فرصتهای ناگهانی براتون پیش میاد که شما رو به سمت ثروت سوق میده و به سمت ثروت حرکت میده. در واقع تو مسیر رزق و نهار بالا رفتن مشتری برات هست. کسی که کسب و کار داره مشتری زیادی براش میاد، فروش ناگهانی داره، مثلا یه محصولی داره یه گوشه از تا حالا خاک میخورده، یه دفعه در واقع فروش به اون سمت میاد و سودهای یک روزه انجام میگیره تو مسیر رزق و نهار. در مسیر رزق و لیل در واقع رزق شب، پولهای سنگینی میاد. حالا اینجا در مسیر رزق و لیل داراییت زیاد میشه، زمینت زیاد میشه، شانست بلند میشه، معاملات بزرگی به سمتت میاد. در واقع موقعیت هایی که زندگی تو زیر و رو میکنه. اگه این دوتا فعال باشن زندگی مالیت جهش پیدا میکنه و در واقع به سمت چی میری؟ به سمت ثروتمند شدن. حالا من در ادامه یکی اینها رو بهتون میگم و من اینجا بهت میگم که چطور تو هر کدوم از اینا رو در واقع فعال کنی. در واقع کار سختی هم نیست. من یکی این مباحث رو برات باز میکنم، فقط اینکه تو هم با من همراه باش، کانالمو سابسکرایب کن، برام کامنت بذار، برای دوستانت در واقع لینک کانال یوتیوبمو در واقع بفرست. خب حالا برای فعال سازی رزق و لیل، ببین برای فعال سازی رزق و نهار رو ابتدا عرض میکنم خدمت، و برای فعال سازی
برای فعالسازی رزق و لیل. ببین دوستان اینا رو هیچ کس بهت نمیگه، مطمئن باش. ببین دستورات منو پیش ببر تا آخر این ویدیو رو ببین چقدر زندگی تکون میخوره. بعدم برام بنویس کامنت ها، بنویس بعد از این کارا که انجام دادی چقدر زندگی تغییر کرده. برای فعالسازی رزق و لیل شما باید رزق و نهار ذکر زیر رو روزی 70 بار قبل از طلوع آفتاب. ببین دوستان عرض کردم اینجا ساعتها بسیار مهمن، ساعتها بسیار مهمن، به ساعتها بسیار با دقت نگاه کنید. وقتی اینجا بهت میگم قبل از طلوع آفتاب، بین الطلوعین، یکی از زمانهای بسیار روحانی در علوم غریبه هستش. ذکر فعالسازی رزق و نهار دوستان، یا فتاح، یا رزاق و یا وهاب، اینها رو به صورت مرتب تا زمانی که احساس کنی ضمیرت با ثروت در واقع همسو شده، هم جهت شده، اینا رو ادامه میدی. معمولا دوستان تو یک هفته 21 روز 41 روز اتصال انجام میگیره. پس ذکر فعالسازی رزق و نهار منشد چی؟ یا فتاح، یا رزاق و یا وهاب. روزی هم 70 مرتبه، یعنی بعد از اینکه در واقع نماز صبح تو خوندی این ذکر رو روزی 70 مرتبه تکرار میکنی. و برای فعالسازی رزق و لیل از ساعت 12 شب تا 1 صبح، از ساعت 12 تا 1 صبح ذکر چیه؟ یا غنی و یا مغنی و یا باسط. ببین حالا اینجا دیدی گفتم 70 بار، ببین اعداد رو نگاه کن. اینجا ساعت رو دیدی، اینجا عدد رو دیدی. 70 بار طلوع آفتاب، زمانش طلوع آفتابه. زمان ساعت خیلی مهمه. اینجا دیدی گفتم ساعت چی؟ ساعت 12 شب تا 1 صبح. حالا ببین اینجا تعداد گفته بودم 70 بار، اینجا ببین چی بهت میگم. اینو خیلی دقت کن، تو آموزش های بعدی خیلی از این مباحث رو ما دنبال میکنیم. 33 مرتبه با نفس عمیق. میدونی نفس عمیق یعنی چیه؟ نفس رو میبری داخل، خب تو یه نفس میگی یا غنی و یا مغنی و یا باسط، یا غنی و یا مغنی و یا باسط، یا غنی و مغنی و باسط، تا وقتی که در واقع نفس تموم میشه. تسبیح رو میگیری دستت به رو، در واقع 33 اینو میبندی. میدونی دیگه اینجا میشه 33 مرتبه. میگی با نفس عمیق در واقع یا غنی و یا مغنی و یا باسط، یا غنی و یا مغنی و یا باسط، یا غنی و مغنی و یا باسط، یا غنی و یا مغنی و یا باسط، تا 33 مرتبه. ببین اینو انجام که دادی، مطمئن باش این دوتا موتورهای رزق رو برات روشن میکنن. شک نکن اینا موتورهای رزق برات روشن میشه. حالا وقتی موتور که روشن شد، به امید خدا چیه؟ موقع حرکت هستش و به امید خدا به سمتی میری که در واقع با افاق کار میکنی، با طلاسم کار میکنی و با در واقع نفس شما یه نفس رزقگیره، یعنی انرژی محیط، انرژی که از رزق است. دیدی دوستان یه نفر هست تو اطراف فک و فامیل، مثلا میبینی دست به خاکستر میشه براش طلا میشه. یه نفر هم هست نه، دست به طلا میزنه براش خاکستر میشه. اینها ببین یه نفر هست موتورهاش روشن شدن و یه نفر هست نه، در واقع کما این که موتورهاش خاموش شدن، موتورهاش دیگه روشن هم نمیشن. با چی؟ با اون طرف دیدی اتصالش خاموش کرده، اصلا کلا اتصالی نداره، بدنش پاکسازی نیست، یعنی چاکراهاش آلوده هستن. خب نیت درستی نداره. طرف میگه من پول به دست بیارم بزنم تو سر فک و فامیل، پوز بدم. طرف دیدی دیگه من اصلا از خونه میذاره بیرون، میگه یا خدا شر. یعنی اینا اصلا ببین اینا نباید رزق سمتشون بیاد. حالا من در ادامه یک
ذکر فوق العاده عالی بهتون هم میدم و ادامه مباحث رو میذارم برای یک موضوع دیگه و یک بحث دیگه و یک جلسه دیگه که ویدیو طولانی نشه و دوستان بتونن استفاده کنن. ببینید دوستان، شما با من همراه باشید، مطمئن باشید سر یک سال هر کدوم از شما به درجاتی از علوم غریبه رسیده که میتونه در واقع مثل یک استادی باشه. من برای تمام کارهام به شما اذن اجابت میدم، اذن کار میدم، فقط به شرطی که کانالمو دنبال کنید، برام کامنت بذارید و در واقع پیجمو به دوستاتون معرفی کنید. اذن کار من اینه که یعنی حتی ببین اینو شما برو دنبال کن، ببین کی تو کدوم کتاب رزق و نهار رزق و لیل و مطرح میکنه. اینا مباحثی نیستن که تو کتاب ها باشن، تمام کتاب ها رو بگردی پیدا نمیکنی. من به عنوان بحث اول این رو به عنوان یه بحث جذابی آوردم که دوستانی که علاقمند هستن به این موضوعات اینا رو دنبال کنن و انشالله به امید خدا مباحث و بنده براتون باز میکنم یکی یکی و بهت میگم اصلا من در آینده یه افاقی بهت معرفی میکنم که وفق همراه باشه، طلسمی بهت معرفی میکنم که همراه باشه، ولی به شرط اینکه اینا رو انجام بدی. ببین اگه نتونستی بین طلوع این انجام بدی، تو طول روز انجام بده، تا روز دستته اینا رو انجام بده، تا شب دستته اینا رو انجام بده تا ببینم نفست گرم بشه. به اینها میگن نفس گرمی. با امید خدا نفست که گرم شد تو جلسات آینده یک موضوعاتی برات مطرح میکنم، خادمین رزق رو بهت معرفی میکنم تا خادم رزق رو صدا میزنی برات هویدا میشه و در واقع برات کارتو پیش میبره، نه کار خودت و کار دوستات و کار خانوادت و کار آشناهاتو هم پیش میبره. و با امید خدا شما میتونید یک استاد بزرگ در حوزه علوم غریبه و بحث و مباحث رزق و روزی باشی. و ببینید من در اینجا به خاطر اینکه ویدیو طولانی نشه من یه موضوعی رو الان براتون مطرح کنم و به امید خدا اینا رو انجام بدید. ببین بحث پاکسازی هستش. پاکسازی چجوری باشه؟ ببین اینجا بهتون گفتم ببین حتما باید پاکسازی انجام شده باشه. ببینید یک دوره پاکسازی ما شروع میکنیم با هم دیگه به امید خدا. ببینید دوره پاکسازی با ذکر فوق العاده قوی یا نور یا لطیف یا قدوس. ببین اینا رو به مدت 21 روزی 430 مرتبه این اذکار رو بخون. این اذکار یا نور و یا لطیف و یا قدوس، یا نور و یا لطیف و یا قدوس. تسبیح دستت باشه 4 تسبیح رو بچرخونی با امید خدا همین ذکر رو میخونی. در کنارش ببین این برنامه انفجار رزقه. حالا من در آینده یک سری مباحثش هست، بحث وفقش هست، بحث اتصال با موکل رزقش و طلسم فتح الارزاقش که هست و در واقع کار مهمی که برای زیاد شدن رزق. همه اینها میشن چی؟ یک برنامه 7 روزه برای انفجار رزق و روزی حلال. ببین ما میخوایم به یک برنامه عالی برسیم. پس برنامه اولمون با امید خدا میشه اینو هر روز انجام میدید، یا نور و یا لطیف و یا قدوس، یا نور و یا لطیف و یا قدوس. ببین اینجا براتون نوشتم یا نور و یا لطیف و یا قدوس، یا نور و یا لطیف و تسبیح میگیرید 4 تسبیح رو بچرخونید 30 تاشو هم جدا کنید، یا نور و یا لطیف و یا قدوس با مدت 21 روز رو که انجام دادی در کنارش اینها رو هم انجام بده هر روز. ببین اینا رو که انجام دادی در واقع قفلات یواش یواش باز میشن و موتور رزقت شروع میکنه به حرکت. و من گفتم در ادامه اینها همه اینها میشن یک برنامه 7 روزه. در ادامه اینا رو که انجام دادی چاکراهای رزقت باز شد، انفجار رزق و روزی تو زندگیت میبینی. با پاکسازی اینجا بنویسم، با پاکسازی با رزق و نهار و رزق و لیل، با نوشتن وفق 3x3 مثلث که در ادامه بهتون میگم، ذکر اتصال به موکلین رزق طلسم بزرگ فتح الارزاق. ببین من احتمال داره
فردا پس فردا یا شاید هفته دیگه من این ادامه رو بحث رو باز کنم. ولی شما باید، گفتم ساعت ها بسیار مهمن دوستان، ساعت ایام بسیار مهمه. شما این بحث رو دقیق پیش ببرید، ساعت رو دقیق پیش ببرید، با امید خدا که من در ادامه هر کدوم از اینها رو براتون باز کردم. در واقع شما یک گنجینی بزرگ در دست داری، گنجینه‌ای که میخوای با علوم غریبه پول پارو کنی و ثروتمند بشی. با کی؟ با من. تو کدوم کانال؟ فال پیشگو. فال پیشگو 00 دوستان، اینا 2 تا 0 هستن. فال PISHGO 2 تا 0. علوم غریبه و فال کانالمو حتما سابسکرایب کن. من در ادامه ببین غافلگیری هایی برات دارم که تو هیچ کانالی، هیچ گروهی، هیچ کتابی، هیچ بحثی اینا رو پیدا نمی کنی. پس با من همراه باش، با من همراه باش. برام کامنت بذار، تا میتونی برام کامنت بذار، به دوستات معرفیم کن که مطمئن باش خداوند تو رو انتخاب کرده که توی کانال من باشی، که به چی برسی؟ به ثروتمند بودن برسی. میدونی رازهایی هست تو ثروتمند بودن که هیچ کس اونها رو به تو نمیگه، ولی من اومدم این مباحث رو باز کنم چون دوست دارم کسانی که به دنبال این مباحث هستن اول به دنبال ثروت باشن و به ثروت برسن، که به امید خدا وقتی تو به ثروت رسیدی برای مشتری بی چشم داشت کار میکنی، برای اونی که به شما مراجعه میکنه و نیازمنده بدون چشم داشت کار میکنی. پس با من همراه باش، کانالمو سابسکرایب کن، برام کامنت بذار، تا میتونی برام کامنت بذار. اذن کارم اینه. ببین اذن بد میدم که کار رو انجام بدی، برات پول بیاد، رزق بیاد، فقط به شرط اینکه کانالمو سابسکرایب کنی، برام کامنت بذاری. پس با من همراه باش با بهترین، خاصترین و عالی ترین مباحث علوم غریبه که هیچ کس تو فضای مجازی، که هیچ تو کتاب ها، تو مباحث، حتی اساتید شاگرداشون بعد از 10 سال 15 سال، اونی که ریاضت میکشه، اونی که شاگردشه، اینا رو میگه. پس به امید خدا با هم دیگه این راهو پیش میگیریم و با هم دیگه این راهو پیش میریم. روز و روزگارتون به خیر و خوشی. برای شما دعا میکنم، بنده رو و اساتید بنده رو هم دعا بفرمایید، از دعای خیرتون محروم نفرمایید. به امید یک جلسه دیگه با مباحث عالی علوم غریبه موفق و مؤید باشید. خدا نگهدار شما، روز بر شما خوش.